یک بار برای همیشه خامه مورد نیازت رو بشناس. قرار داخل این ویدیو تمامی جواب سوالاتتون رو بدم که چه خامه خوشمزه است. مثلا میخوام چه خامه باید بخرم، میخوام دسر درست کنم چه خامه نیازمه، میخوام خامه گیج کنم فام شورت چه خامه نیازمه و هر سوالی که درباره خامه هست رو داخل این ویدیو بهتون جواب میدم و در آخر کار بهتون میگم که کدوم خامه برای فیلینگ گذاری مناسبه و کدوم خامه هم برای کاور مناسبه. هر چیز که نیاز هست بدونید رو داخل این ویدیو جوابش رو میگیرید. سلام، من پرتک هستم. خیلی خوش اومدین با یک ویدیو دیگه با من از پلیلیست مدرسه قنادی. اگر تا به الان بعد بچه‌های کانال خودمون باشین قطعا دیدید که تا به الان پله داخل پلیلیست مدرسه قنادی همه چیز رو با هم رفتیم جلو و الان رسیدیم به بحث مهم و کاربردی خامه‌ها که قرار خامه‌ها رو بشناسین تا موقع خرید به مشکل بر نخورید. از آخر این ویدیو با من همراه باشین و از اطلاعاتی که قرار بهتون بدم نهایت استفاده رو ببرید. بچه‌ها، خامه‌ها بر اساس طعم و استقامت به دو دسته تقسیم میشن که این طعم و استقامتشون بر اساس چربیاشون است که مشخص میکنه این خامه این چربیش باعث شده که خوشمزه شه و این خامه چربیش باعث شده که استقامت خوبی داشته باشه. پس چربی‌های خامه‌ها رو میتونیم بر اساس سه دسته تقسیم کنیم: خامه هایی که چربیاشون حیوانی هست، خامه های چربیاشون گیاهی هست و خامه هایی که مخلوط از چربی و گیاهی خامه هاشون دسته بندی شده که من براتون اینجا نوشتم. قطعا الان براتون سوال پیش میاد خب من الان برم مغازه نمیتونم که الان کدوم خامه چربیش حیوانی و کدوم خامه چربیش گیاهی من از کجا بدونم؟ بچه‌ها جونم، جواب این سوال خیلی ساده و راحت است. فقط کافی به بسته‌بندی خامه‌ای که دارید تهیه می‌کنید نگاه کنید. اگر یه بسته‌بندی خامه‌ای نوشته باشه خامه قنادی، یعنی چربی این خامه 100% حیوانی هستش. و اگر یه بسته‌بندی نوشته باشه مینارین قنادی، یعنی چربی این خامه چه 10% چه کل چربیش همگی جزء گیاهی به حساب میان. بچه‌ها، نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که حتما خامه که می‌خرید و پشت بسته‌بندی‌هاشون هم نگاه کنید. اطلاعات خیلی کامل‌ترش پشت بسته‌بندی‌ها هست. اگه روی پشت بسته‌بندی ترکیبات هم نوشته باشه چربی این خامه شیر هست، یعنی کاملا چربی حیوانی هستش و اون خامه قنادی اون هستش. و اگر توی ترکیبات نوشته باشه پالم یا حالا روغن گیاهی نوشته باشه، یعنی این چربیش کاملا مینارین هست و چربیش کاملا گیاهیه. حالا این گیاهی چه مزه‌ای داره و این حیوانی چه مزه‌ای داره؟ بریم که درباره این تمام مزه‌هاشون بهتون بگم که کاملا اطلاعاتتون کامل شه. خامه‌هایی که داریم درباره صحبت می‌کنیم و میگیم چربیاشون حیوانی هست و رو بسته‌بندیش نوشته شده خامه قنادی، این خامه‌ها بسیار خوشمزه هستن، یعنی علاوه طعم و مزه کاملا طعم بستنی میده و یه خامه اسید باید این مزه رو بده. پس با خیال راحت اگر براتون تو جایی استفاده می‌کنید طعم و مزه خیلی مهمه، حتما از خامه قنادی استفاده کنید. ولی اگر براتون استقامت مهمه، حتما برید سراغ خامه‌هایی که چربی‌هاشون گیاهی است و از پالم درست شده. این خامه‌ها به خاطر اینکه چربیش کاملا گیاهیه و پالم هستش خیلی دیرتر ذوب میشه و برای کاور کردن کیکاتون به راحتی میتونید با این خامه کشیدن رو انجام بدید و اصلا در حین کار اونقدر شل نمیشه بخواد اذیتتون کنه و به راحتی میتونید کاور کردن کیکاتون رو باهاش انجام بدید. پس تا اینجا چی شد؟ من اگر دنبال طعم و مزه بودم میرم سراغ خامه‌هایی که چربیشون کاملا حیوانی است، خامه‌های قنادی. و اگر برام استقامت خامه مهم بود، فرم گیریش و حالا مدت زمانی که قرار بیشتر باش کار کنم برام مهم بود، میرم سراغ خامه‌هایی که چربیشون همه 100% یا حالا نیمیش چربی گیاهی است و روی بسته‌بندی نوشته شده مینارین قنادی. این تا اینجای کار امیدوارم کاملا براتون قابل فهم بوده باشه. حالا اینجا یه سوالی پیش میاد. الان شما میپرسید که خب من این خامه که دارم تهیه کنم و شما میگیم مخلوطی از ترکیب حیوانی و گیاهی هستش، خب چند درصدش گیاهی و چند درصدش حیوانی؟ من از کجا بتونم متوجه شم؟ بچه‌ها جونم، متاسفانه تا به الان توی خامه‌های ایران هیچ کجا ثابت دقیق ننوشته شده که این خامه مثلا چه میدونم از این 30% چربی که روی بسته‌بندی خامه نوشته شده مثلا 10%ش مینارین و مثلا چه میدونم 20%ش
گیاهیه. اصلا هیچ کجا این رو دقیقاً واضح ننوشته. ولی من چند تا راهکار بهتون میدم که راحت‌تر به این سوال برسید. ولی میگم 100% قطعیشو توی خامه‌های ایران و هیچ کدوم بسته‌بندی‌ها خیلی واضح و شفاف برامون ننوشتن متاسفانه. اولین راهی که میتونیم تشخیص بدیم، گفتم که پشت بسته‌بندی رو اگه نگاه کنید تو مواد تشکیل دهنده، اگر مخلوطی از جفت باشه قطعا باید هم اسم خامه گیاهی رو بیاره و هم اسم خامه حیوانی رو بیاره. اگر تو نوشته قطعا این دو تا رو اول از همه در مورد چربی صحبت میکنه. اگر نوشته باشه چربی حیوانی و بعد بنویسه چربی گیاهی، یعنی پس متوجه میشیم که چربی حیوانی خامه به نسبت بیشتر از گیاهی میشه. ولی اگه بالعکس اول نوشته باشه چربی گیاهی و بعد نوشته باشه چربی حیوانی، متوجه میشیم که این خامه چربی گیاهیش به نسبت از چربی حیوانیش بیشتر هستش. دومین موردی که باید خیلی بهش دقت کنیم بچه‌ها جونم، قیمت خامه هستش. هر چی خامه که شما دارین تهیه می‌کنین گرونتر باشه، یعنی این خامه چربی حیوانیش بیشتره، یعنی این خامه خوشمزه تره. و هر چی خامه که تهیه می‌کنین قیمتش ارزان‌تر از بقیه خامه ها باشه، یعنی چربی گیاهی این خامه به مراتب خیلی بیشتره که کاملا 100% چربیش گیاهیه. و مورد سوم بعد از این حالا خامه رو تهیه کرد مشخص میشه رفتار و طعم خامه. خامه که فرمش میدید، اگر مدت زمان بیشتر تونستید باهاش کار کنید و خامه سفت‌تر بودید، یعنی میتونم بگم 10 دقیقه دمای محیط بهش اتفاق براش نیفتاد، یعنی این خامه چربی گیاهیش بیشتره و استقامت بیشتری داره. ولی اگه همون اول کار خیلی شل بود و اونقدر استقامتی نداره، متوجه میشیم که این چربی کاملا چربی حیوانی هستش. و علاوه طعمی هم بخوام بهتون گفتم همون اول چربی‌های حیوانی به شدت خوشمزه هستن، طعم واقعی خامه رو شما متوجه میشین و بالعکس چربی‌های گیاهی اصلا طعم مزه خوبی ندارن و ما فقط برای فرمگیری خیلی عالی ازش استفاده می‌کنید. حالا اگه تو این وسط نمیدونید که چجوری خامه‌تون رو باید فرم بدین، من یه ویدیوی دیگه براتون ضبط کردم، یه طریقه فرم دادن خامه رو بهتون گفتم که شما چه خامه حیوانی داشته باشید چه خامه گیاهی داشته باشید، هر خامه‌ای به همین روشی من بهتون یاد دادم به راحتی میتونید فرم بدید و خیلی خامه مقاومی میشه. لینکش براتون میذارم، حتما برید نگاه کنید تا خامه که تهیه کرده بتونید به راحتی و اصولی فرمش بدید. بریم سراغ یکی از بحث‌های مهم، این که حالا چربی حیوانی مثل کدوم خامه هست و چربی گیاهی و مخلوط مثل کدوم خامه هستش که موقع خرید اگه اسم برام دیدیم میدونیم که حالا علاوه تجربه که من دست آوردم کدوم خامه رو تهیه کنیم بهتره. بچه‌ها گفتم که خامه‌های قنادی روشون نوشته که خامه قنادی این چربی‌هاشون حیوانی هستش، مثلا مثل سولیانو کاله، مثل خامه شوکامو. اینا خامه‌هایی هستن که کاملا چربیاشون حیوانی هستن، مثل خامه کولا که حالا ویژه صادرات هستش. اینا کاملا چربیاشون حیوانی هست و خیلی خوشمزه هستن. از اون سمت خامه چربیش گیاهی هست، مثل خامه گلرود خیلی خامه‌ای هستش که استقامت خوبی داره و از طعم مزه جالبی نداره. و خامه‌ها که مخلوط هستن خیلی بیشترن که حالا در سطح‌های مختلف طعم مزه‌اش میتونه کمتر یا استقامتش میتونه بیشتر باشه، ولی در فرم یه بسته‌بندیشون می‌نویسه مینارین چه 10% گیاهی داشته باشه چه کلا 100%ش باشه، هر چی باشه روش می‌نویسه مینارین. ولی باز بر اساس تجربه حالا چیزی که من بهتون یاد میدم و توضیح میدم میتونید متوجه شید که باز طعم کدوم یکی یه ذره بهتر از اون یکی هستش. مثلا توی خامه‌هایی که چربی‌هاشون مخلوط هستن میتونیم به ترکار کاله اشاره کنیم، خامه مخصوص کاله، رویال کاله، خامه کولا که فرمول 1، خامه‌های میانه حالا سبز و آبی و کلی برندهای مختلف که اینا خامه‌هایی هستن که چربی‌هاشون مخلوط هستش و حالا بر اساس میگم تست میتونیم متوجه که کدوم استقامت بیشتری یا کمتری دارن. مثلا خامه مخصوص کاله، خامه رویال کاله خامه‌ای هستش که 70% چربیش گیاهیه و فقط 30%ش حیوانی هستش. به نسبت برای کاور کردن خیلی بهتره. و یا مثلا خامه ترکار کاله برعکس کاملا 30% چربیش مینارین هست، گیاهی است و 70% چربی خامه کاملا حیوانی است. از تمام مزه خب بهتره. برای کسی که میخوان قیمت هم براش یه ذره بسرتر بشه و هم حالا خامه تهیه کنن یه دونه تهیه کنن، مثلا میتونن ترکار کاله بگیرن که حالا هم فیلینگ استفاده کنن و هم برای کاور ازش استفاده کنن. ولی خب میگم
درصدها مختلفه. اگه خواهید مخصوص کاله بگیرید شاید به ذائقه شما خوش بیاد، از کلی مثلا هم برای فیلینگ زدید هم برای کاور زدید، ولی خب بر اساس تجربه و تست کردن خامه‌ها میتونید خامه مورد علاقت رو پیدا کنید و بر اساس اون فیلینگ گذاری به حال خامه رو باهاش انجام بدید. توی این قسمت میخوام بهتون بگم که اگه میخواید فیلینگ گذاری رو انجام بدید از کدوم خامه‌ها استفاده کنید که طعم بهتری داشته باشه. طبق توضیحی که بهتون دادم چربی حیوانی خب قطعا خوشمزه‌تر هستن، مثل همون خامه که مثلا توی برای فیلینگ گذاری استفاده کنید. خب خامه سوریانه کالا، خامه شوکاما خب خیلی خوشمزه هستن و 100% حیوانی هستن. خوب که فرم میدین و راحتی میتونید باهاش کار کنید. ولی اگه تازه کار هستید خب این دو تا خامه چون استقامت خیلی خوبی ندارن شاید یه مقدار اذیتتون کنن، پس بهتره برید سراغ خامه‌هایی که مینارین هستن ولی به نسبت چربی‌های حیوانیشون خب بیشتر. مثلا میتونم خامه کولاک رو بهتون معرفی کنم، خامه ترکاری کالا رو بهتون معرفی کنم که جزو مینارین ها هستن ولی هم راحت‌تر مقدار فرم میگیره، هم کار کردن باشون بهتره و همینطور خب طعم به نسبت خوبی دارن. این خامه‌ها برای فیلینگ گذاری خیلی مناسب هستن. اگر هم فیلینگ گذاری اصولی رو کامل زیاد بلد نیستین و میخواین فیلینگ گذاری خیلی عالی داشته باشین، من ویدیو ثبت کردم که کامل 0% فیلینگ گذاری رو بهتون آموزش دادم که خیلی بچه فیلینگ گذاری مهمه، بهش خیلی دقت کنید. همینجوری سرسنبر فیلینگ گذاری رو انجام ندید، چون ما خروجی کیکمون که قرار خیلی عالی در بیاد مهمترین قسمتش بحث فیلینگ گذاری که بعد ویدیو مبحثی رو ثبت کردم که به راحتی بتونید فیلینگ گذاریتون رو انجام بدید با همین خامه‌هایی که بهتون میگم. توی اون قسمت میریم سراغ خامه‌هایی که مخصوص کاور کردن هستش که براتون خیلی خوب استقامت مهمه. اگر میگه خب براتون خیلی استقامت مهمه و اصلا تمام ارزش اهمیتی نداشت، خب یه وقتی برید سمت خامه‌های گربود و از اون استفاده کنید. ولی خب باز که به نسبت دنبال خامه‌ای بوده که یه مقدار درصد چربی حیوانیش هم داخلش باشه، میتونید خامه محفوظ رو استفاده کنید، خامه رویا رو استفاده کنید. اینا هم جزو خامه‌هایی هستن که میزان چربی‌های گیاهیشون بیشتره ولی طعم مزه به نسبت خوبی دارن، خیلی‌ها کلاً دوستش دارن و برای فیلینگ هم استفاده میکنن. و خب باز اگه دستتون خیلی قوی‌تر باشه، خیلی تندتر بتونید کار کنید، من خامه همون ترکار کالا و یا کولاک رو هم برای کاور استفاده میکنم و اونم بهتون توصیه میکنم. اونم خب خامه خوشمزه‌ای و به راحتی میتونید شما مثلا یه دونه ترکار کالا که میگیری هم باز فیلینگ گذاری انجام میدی هم کاور رو باش انجام میدی. یه نیاز هم دیگه چند مدل خامه تهیه کنی. این خامه برای کاور کردن خیلی خوبه و اگر هم در قسمت کاور کردن که و خامه کشی کردن خیلی صاف و اصولی مشکل داری، ما یه ویدیو خیلی جامع و کامل ضبط کردیم که جزئیات کوچیک و بزرگ همه درباره خامه رو روش توضیح دادیم که خب بین شما خیلی پرطرفدار بود و خیلی ویو گرفت و مورد استقبال قرار گرفت. و لینکش هم میذارم، حتما قسمت خامه‌گیری رو هم نگاه کنید، قطعاً 90% سوالتون درباره خامه‌گیری توی این ویدیو حل میشه. بچه‌ها چند تا پیامم داشتم که گفتید که خب من یه سری قنادی‌ها خرید می‌کنم، طعم خامه‌هاشو خیلی دوست دارم ولی بین این برندی که حالا اسم بردی همه‌شون استفاده کردم ولی هیچکدوم دقیقاً همون طعم خاص اون قنادی رو نداره. پس اون قنادی از چه خامه‌ای استفاده می‌کنه که اینقدر خوشمزه و برای من لذیذه؟ بچه‌ها یه راه هست که خب خیلی از قنادی استفاده می‌کنن و شما هم که حالا خونگی هستین میتونید استفاده کنید و کارتون رو منحصر به فرد کنید. یه سری جاها میان برای خودشون رزرو بنویسن که مثلا آقا از بین این برندهای مختلف خامه مثلا 2 تا مدل، 3 تا مدل، 4 تا مدل خامه میان به درصدهای مختلف هر کی برای خودش مینویسه. مثلا چی میدونم 70% از خامه سولینا استفاده میکنم، مثلا چی میدونم 5% از خامه گلود استفاده میکنم، 20% از خامه ترکار استفاده میکنم و هر چیز دیگه. میاد برای خودش خامه مخصوص خودش رو رسیبش رو مینویسه و این تنها همیشه میشه مخصوص شما یا هر شخصی که داره درست میکنه. اینجوری کارتون خیلی منحصر به فرد میشه و دیگه همه کیکات مثل همه نیستش. مثلا یعنی خب من از این سری از شما خریدم، سری بعدی از هر جا دیگه بخرم واسه این منظر بوده، چون مثلا همه کار یه جا خامه تهیه میکنین. نه، اگر شما بخواید خیلی منحصر به فرد کار کنید بهتون پیشنهاد میدم که برای خودتون طبق سلیقه و ذائقه خودتون بر اساس اینکه حالا طعم براتون مهمه یا استقامت براتون مهم هستش بیاین خامه محصول خودتون رو رسیپیش رو بنویسین و بر اساس این فرمول همیشه خامه‌هاتون رو اندازه‌گیری کنید و با هم محدود کنید و برای این فرمول همون خامه محدود کردید رو فرمش بدید و بعد استفاده کنید. هیچ مشکلی نداره که بخواید برندهای مختلف خامه رو با هم محدود کنید و حالا یه خامه محدود خودتون رو بسازید، فرقی نداره و خیلی به راحتی میتونید خامه رو فرمش بدید.
این که پیشنهاد منه که اصلا این کار رو بکنید، چون کارتون خیلی خاص‌تر میکنه و طعمش رو به یاد موندنی میکنه. در کل بچه‌ها برندهای خیلی مختلفی از خامه هست که خب شاید من ازشون نپرسیده باشم و تو هر شهر متفاوت باشه. پس شما به اسم برند هم زیاد دقت نکنید. الان شما با دیدن این ویدیو یاد گرفتید که من چجوری باید خامم رو بشناسم و از کجا میتونم تشخیص بدم که این چربیج حیوانی و کاملا یک گیاهی هستش. شما با خوندن بسته‌بندی و اطلاعات پشتش و ترکیباتش به راحتی میتونید به این اطلاعات برسید و با هر خامی و هر برندی میتونید کار کنید. پس دنبال اسم برند نباشید، شما باید یاد بگیرید که چجوری خامتون رو بشناسید و موقع خرید مشکل بر نخورید و به راحتی بتونید خامه مورد علاقتون و مورد نیازتون رو تهیه کنید. یاد گرفتن اینکه کجا چی نوشته و بتونید بسته‌بندی رو بخونید خیلی از اینکه اسم برند رو حفظ کنید مهم‌تره. پس شما پشت بسته‌بندی رو خودتون بخونید و خامه مورد علاقتون رو باز هم خودتون بشید، به اسم برند اصلا کاری نداشته باشید. و دوستای عزیزی که از خامه‌های مختلف استفاده کردن نظراتشون درباره خامه‌ها و حالا اسم برندی که استفاده کردن داخل کامنت‌ها بنویسید تا بقیه هنرجوها و بچه‌هایی که دنبال خامه خوب هستن بدونن و بشناسن میگه آقا مثلا من از این خامه استفاده می‌کنم، این خامه طعم خوبی داره، استقامت خوبی داره، یا حالا هر جفتش هست. حتما توی کامنت‌ها درباره خامه‌ها نظراتتون رو بگین تا بقیه بچه‌ها از نظرات شما نهایت استفاده رو ببرن. خب این ویدیو هم به پایان رسید. خیلی خوشحالم که تا آخر این ویدیو همراه من بودیم و این ویدیو خیلی خیلی کاربردی رو کامل دیدید، چون مثلا این بحث خیلی مهمه و این از مهمترین چیزی که در حین کار باید بلدش باشید و اصلا ساده ازش نگذرید، چون که هرچی برین جلوتر متوجه میشید که خیلی خوب شده که این ویدیو رو دیدید و خیلی زودتر از این حرفا یادش گرفتید. بچه‌ها اگر جدید هستین و تا حالا کانال ما رو نداشتین حتما وارد کانال ما باشین و پلیلیست مدرسه قنادی ما رو نگاه کنید، چون که داخل این پلیلیست ما از صفر پله داریم و همگی پیش میریم. اما مدرسه خیلی پایه از شناخت فر ابزار شروع کردیم و پخت انواع کیک‌های پایه و رسیدیم به مبحث‌های خانه و خانه‌گشایی هم تو لیمو داریم و قراره بریم جلوتر و انواع دکورها و تزیینات رو هم یاد بگیریم. قرار شما این پلیلیست کاملا به صورت رایگان یه قنات حرفه‌ای بشین. پس حتما صفحه ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله پیج رو هم روشن کنین، چون ویدیوهای بعدی خیلی قرار خفن باشه و اصلا دستشون ندید.